درود به شما هموطنان عزیزم. با مجله هفتگی چشم‌انداز در خدمتتون هستم. به تازگی انتشار فایل صوتی سخنان آیت الله حسین علی منتظری قائم مقام رهبر جمهوری اسلامی در جمع هیئت مرگ موسوم به کمیته تصمیم گیری درباره اعدام زندانیان سیاسی عقیدتی در سال 67 بازتاب گسترده‌ای داشته است. در نخستین واکنش به انتشار این فایل صوتی، محمد علی انصاری عضو دفتر آیت الله خمینی فایل صوتی سخنان آیت الله حسین علی منتظری درباره اعدام‌های سال 67 را مشمول از اغلاط و تحریفات و به دور از انصاف دانست. بر اساس گزارش روزنامه جمهوری اسلامی روز شنبه 23 مرداد ماه، علی خمینی نوه بنیانگذار جمهوری اسلامی در واکنش به انتشار فایل صوتی آیت الله منتظری و در دفاع از اعدام‌های سال 67 سخن گفت. محمد موسوی بجنوردی عضو شورای عالی قضایی در دوران بنیانگذار جمهوری اسلامی نیز به انتشار فایل صوتی آیت الله حسین علی منتظری درباره اعدام زندانیان سیاسی عقیدتی در سال 67 اعتراض کرد. احمد منتظری فرزند آیت الله حسین علی منتظری پس از انتشار فایل صوتی جلسه گفتگوی قائم مقام وقت رهبر پیشین جمهوری اسلامی با اعضای کمیته اعدام‌ها در سال 67 به دادگاه ویژه روحانیت قم احضار شد. ضمن اینکه یک روز بعد از انتشار این فایل گفته شد به درخواست وزارت اطلاعات سایت آیت الله منتظری آن را حذف کرد. احمد منتظری تاکید کرده که همچنان اسناد منتشر نشده زیادی از آیت الله منتظری در دست دارد. فرزند آیت الله منتظری با تاکید بر اینکه پدرش اعدام زندانیان سیاسی عقیدتی در سال 67 را هم به لحاظ شرعی و هم به لحاظ قانونی دارای اشکال اساسی می‌دانست، هدف از مطرح شدن اتهام ارتباط پدرش با گروه مجاهدین خلق را تحریف مسئله اعدام زندانیان دانسته. به گزارش خبرگزاری دانشجویان ایران ایسنا، محمد جعفر منتظری دادستان کل کشور روز چهارشنبه 27 مرداد ماه ضمن دفاع تلویحی از اعدام‌های دست جمعی زندانیان از انتشار فایل صوتی آیت الله منتظری به شدت انتقاد کرد و عوامل انتشار آن را به همسویی با مجاهدین خلق متهم ساخت. مصطفی پورمحمدی، یک عضو تیم تصمیم گیری درباره اعدام زندانیان سیاسی عقیدتی در سال 67 در واکنش به انتشار این فایل صوتی از گروه سازمان مجاهدین خلق به عنوان دشمنان خوناشام ایرانیان نام برده و گفته که برخی دنبال تطهیر این گروه هستند. وزیر دادگستری کنونی جمهوری اسلامی نخستین عضو از کمیته مرگ است که به انتشار این فایل صوتی واکنش نشان داد. به گزارش خبرگزاری تصنیم، آقای پورمحمدی شامگاه روز پنجشنبه 4 شهریور ماه در سخنانی شدیدالله در شورای اداری استان همدان گروه سازمان مجاهدین خلق را به گروه حکومت اسلامی داعش تشبیه کرد و تاکید کرد که این افراد چیزی جز خیانت، خباثت و رذالت در پرونده خود ندارند. و اما آیت الله علی اکبر هاشمی رفسنجانی رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام که در زمان اعدام‌های سال 67 رئیس مجلس شورای اسلامی و یکی از دستیاران ارشد آیت الله روح الله خمینی رهبر وقت جمهوری اسلامی بود، بدون اشاره به انتشار سخنان آیت الله منتظری درباره اعدام‌های سال 67 از موج جدید حملات به آنچه وی وجهه آیت الله خمینی خواند انتقاد کرد. هاشمی رفسنجانی هدف این حملات را انتقام گیری از بیت آیت الله خمینی و خدشه وارد کردن به فرزند وی احمد خمینی دانست. محمد ریشهری وزیر پیشین اطلاعات در پی انتشار فایل صوتی انتقادات آیت الله حسین علی منتظری از اعدام‌های سال 67 بیت آیت الله منتظری را به ارتباط با سازمان مجاهدین خلق متهم کرد. وزارت تحت امر آقای ریشهری یکی از تصمیم گیران اصلی اعدام هزاران زندانی سیاسی در زندان‌های جمهوری اسلامی در سال 67 بوده است. با ما بمانید با ادامه خبرها.
انتقاد آیت الله هاشمی رفسنجانی و ریشهری از انتشار فایل سخنان آیت الله منتظری در حالی است که علی مطهری نایب رئیس مجلس شورای اسلامی روز شنبه در نامه‌ای رسمی از مصطفی پور محمدی وزیر وقت دادگستری که در زمان اعدام‌ها از مسئولان ارشد وزارت اطلاعات بوده خواست تا درباره آن واقعه توضیح دهد. علی مطهری در نامش با اشاره به جمله پور محمدی مبنی بر تطهیر دشمنان خوناشام ملت گفته است متاسفانه این مشکل کشور ماست که مسئولان به جای توضیح یک مسئله و پاسخ به سوالی که برای برخی اذهان ایجاد شده است به مغالطه میپردازند و از عواطف انسانی و دینی و انقلابی مردم بهره برداری میکنند و هیچگاه به سوال مورد نظر پاسخ نمیدهند. او گفته که در موضوع فایل صوتی همه مسئولانی که پاسخ دادند صرفاً به جنایتکاری به گفته وی منافقین و عظمت شخصی امام خمینی پرداختند و هیچ پاسخی به سوالی داده نشد. علی مطهری پیشتر در یادداشتی که سه‌شنبه 26 مرداد ماه در اختیار خبرگزاری دانشجویان ایران ایسنا گذاشته صحت انتساب این فایل به آیت الله منتظری را قطعی دانسته و نوشته از صحبت‌های ایشان از روی دلسوزی و خیرخواهی برای انقلاب اسلامی بوده، ولی اینکه نگرانی ایشان جا داشته یا نه و اصلا ماجرا چه بوده درست برای ما روشن نیست. علی مطهری اطلاع در این باره که حکم اعدام زندانیان سیاسی از طرف آیت الله روح الله خمینی بوده و آیا حکم به درستی اجرا شده را ناقص خوانده و افزوده است. خوب است آقایان رئیسی، نیری و پور محمدی که در متن قضیه بودند توضیح بدهند و موضوع را برای مردم روشن کنند و البته اگر قصوری هم در نحوه اجرای حکم بوده است عذرخواهی شود. نایب رئیس مجلس شورای اسلامی در همین حال نوشته است که انقلاب ایران در مقایسه با انقلاب‌های دیگر با مخالفان خود با رأفت بیشتری برخورد کرده و نباید چهره آن مخدوش جلوه داده شود. 20 نماینده مجلس شورای اسلامی در اعتراض به اظهارات علی مطهری نایب رئیس مجلس درباره فایل صوتی حسین علی منتظری در رابطه با اعدام‌های سال 67 خواستار برکناری او از نایب رئیسی مجلس شورای اسلامی شدند. به گزارش خبرگزاری فارس نزدیک به سپاه پاسداران این نمایندگان یک شنبه 7 شهریور ماه پس از جلسه علنی نامه‌ای خطاب به هیئت نظارت بر رفتار نمایندگان نوشتند و خواهان آن شدند که با علی مطهری به دلیل مواضعش درباره اعدام‌های سال 67 برخورد شود. آنها نوشتند که مطهری نباید در کرسی نیابت ریاست مجلس شورای اسلامی باقی بماند. در این میان صادق لاریجانی رئیس قوه قضاییه نیز بیکار ننشسته و در واکنش به انتشار فایل صوتی اظهارات آیت الله حسین علی منتظری درباره اعدام‌های سال 67 با انتقاد از انتشار این فایل گفت باید تأسف خورد که برخی با پخش فایل‌های صوتی مستمسک به رسانه‌های غربی دادند. آنچه از احکام دادگاه‌ها بر حسب موازین شرعی و قوانین انجام شده است قابل خدشه نیست و حکم گروه‌های محارب کاملا آشکار است. رئیس قوه قضاییه در جلسه مسئولان قضایی همچنین با انتقاد از سخنان اخیر مصطفی تاج‌زاده که از خانواده‌های اعدام شدگان سال 67 عذرخواهی کرده گفت متاسفانه برخی ها راه را کج می‌روند و اکنون حرف‌های عجیب و غریبی می‌زنند و ادعاهای پوزش‌خواهی از کسانی دارند که فرزندانشان در طول سالهای متمادی انسانهای شریف این کشور را به خاک و خون کشیدند. مصطفی تاج‌زاده معاون سیاسی پیشین وزارت کشور و از چهره‌های سرشناس اصلاح طلب در پی انتشار فایل صوتی سخنان آیت الله حسین علی منتظری اعدام گسترده زندانیان سیاسی عقیدتی در سال 67 را محکوم کرد. آقای تاج‌زاده در یادداشتی که در شبکه‌های اجتماعی منتشر کرده است نوشته به سهم خود از خانواده‌های اعدام شدگان آن فاجعه از جمله بازماندگان قربانیانی که عضو سازمان مجاهدین خلق بودند پوزش می‌طلبم. شماری از خانواده‌های اعدام شدگان سال 67
میگویند که توانستند مراسم یادبود عزیزانشان را در گورستان خاوران در جنوب تهران برگزار کنند. ده‌ها نفر از اعضای خانواده‌های اعدام شدگان در این مراسم حضور داشتند و شعر و سرودهای سیاسی خواندند. این اولین بار در چند سال اخیر است که ماموران امنیتی به خانواده‌های زندانیان اعدام شده اجازه برگزاری مراسم را می‌دهند. گفته شده است که ماموران امنیتی در محل حضور داشتند و مانع از عکاسی و فیلمبرداری از مراسم شدند، اما برخلاف رویه چند ساله اخیر جلوی ورود افراد به گورستان خاوران گرفته نشده. در مرداد و شهریور سال 1367 خورشیدی چند هزار نفر از زندانیان سیاسی، عقیدتی، عضو یا هوادار سازمان مجاهدین خلق و گروه‌های چپگرا در حالی که دوران محکومیتشان در حبس می‌گذشت به اعدام محکوم شده و اعدام شدند. دکتر محمد ملکی، رئیس پیشین دانشگاه تهران، مبارز نستوه راه آزادی و استقامت، در گفتگو با دور تیوی با اشاره به انتشار این فایل صوتی اظهار می‌دارد که بنا به دلایل قاطع و روشن تعداد زندانیان قتل عام شده در زندان‌های کل کشور در تابستان 1367 خورشیدی بیشتر از 30,000 نفر بوده است. با هم بخش‌هایی از گفتگوی وی با تلویزیون دور را می‌شنویم. از کنم که من داستان این است که من در سال 88 که من گرفتم رفتم زندان، در بعد از 3 ماه انفرادی من وقتی فرستادن به عمومی 350 یه روز از جلوی اتاقی رد می شدم، در اون ته اتاقی آقایی با ریش بلند نشسته، توجه میکنید به من دست تکون داده و من شدم میشناسه، ولی من نمیشناختمش کی هستش. بعد من مثلا طرف هواخوری، ایشون هم اومد طرف هواخوری رو هم صحبت کردیم و ایشون معلوم شد که یکی از مامورین عالی مقام وزارت اطلاعات به نام رضا ملک که بعد که اولین بار مسئله شکنجه همسر اسلامی رو فاش کردش و از کنم که فیلم های منتشر کرد و اینا، خلاصه گرفتن شده 10 سال زیر سخت‌ترین شکنجه ها و اینا، و ایشون گفت که من تمام این مسائل رو و خیلی بیشتر از اینا اصولا سنداشو فرستم خارج، من از بین ببریم، هیچ مسئله نیست. این بود که در حال اینا دستای نگرش هم ودیش کردن. من وقتی اومد بیرون باز 2-3 بار از ایشون پرسیدم، گفتم که این تعداد چقدر بوده؟ گفت این تعدادی که من میگم تمام اسنادش موجوده، من خودم در اون بایگانی اون قسمت مسئولیت داشتم. ایشون گفتش که 30,400 خورده ای، من دارم دیگه دقیقا 30,410 تا 12 همچین چیزی. گفتم آخه خیلی زیاده. نگفت ربط نداره این که من به شما میگم، مثلا این که بیش از 30,000 که حضور 30,000 از اینا از مجاهدین هستن، یه 2-3 هزار هم متفرقه، توجه میکنید چپ و مارکسیست و اینا. این منبعی که من دارم و الان هم ایشون هستش و میتونید شما ازش به هر وسیله که دارید تحقیق کنید بپرسید و ایشون همه جا میگه و افشا میکنه. در خدمتتون هستم با بخش پایانی مجله این هفته چشمانداز. مجلس خبرگان رهبری روز یکشنبه 7 شهریور ماه با دفاع از اعدام دست جمعی زندانیان سیاسی عقیدتی در سال 67 از آنچه تصمیم تاریخی و انقلابی بنیانگذار جمهوری اسلامی در برخورد جدی و بدون مسامحه با به گفته آنان منافقین و محاکمه عادلانه سران و برخی اعضای گروهک منافقین خوانده تمجید کرد. در بیانیه‌ای که دبیرخانه مجلس خبرگان رهبری در وبسایت خود منتشر کرده آمده که فایل صوتی جلسه سخنرانی آیت الله حسین علی منتظری با اعضای هیئت مرگ یا کمیته اعدام‌ها که درباره اعدام زندانیان سیاسی تصمیم می‌گرفت توسط سرسپردگان به گروهک منافقین منتشر شده است. در ادبیات رسمی جمهوری اسلامی از اعضا و هواداران سازمان مجاهدین خلق ایران به عنوان منافق نام برده می شود. بیشتر اعدامیان سال 67 از اعضا و هواداران این سازمان بودند. از اینکه در مجله این هفته ما را همراهی کردید نهایت سپاس و تشکر را دارم. تا چشماندازی دیگر، بدرود.